پس یکی از ویژگی های عقیده در قرآن و سنت که ما درس میتیم و این است که سلامتی مصدر یا مرجع است. مصدر ما قرآن است، نام شخص دیگه نیست، و مرجع دیگه ما احادیث صحیحه رسول الله صلی الله علیه و است. تا وقتی که پیش ما حدیث صحیح که او را علمای حدیث تایید نکرده باشه ما در کتاب خود داخلش نمیکنیم. و حتی 2 نفر ما امیل در دفتر وظیفه دادیم، گفتیم که وقتی کتاب میدیم شما اصلاح کنین، باید حدیثی که اگر دیدین که در او یک علامت استفهام است یا ضعیف است یا نادرست است یا چیز است، فوراً بر ما بگین که استاد این حدیث در کتاب غلط داخل کردی تا که ما او رو اصلاح بسازم، که اگر از پیشم تیر شد و کوشش میکنم که تیر نشه. و همیشه وقتی که در کتاب خود یک حدیث داخل میکنم میگم فلانی حسنه فلان، صححه فلان، شیخ فلان البانی گفته که حدیث صحیح است، امام بخاری این روایت کرده، بنابراین صحیح البخاری کتاب صحیح است، صحیح مسلم این روایت کرده. اما تو نمیگیم که والله بخیزیم میگیم که برادر این مذهب ما بسیار خوب مذهب است، ابو حنیفه سراج امتی، پیغمبر خدا گفته که ابو حنیفه، از این خاطر من حنفی هستم. در کجا پیغمبر خدا گفته که ابو حنیفه سراج امتی؟ و پیغمبر تو نگفته، پیغمبر گفته که من کذب علی متعمدا، کسی که قصدن سر ما دروغ بگه فلیتبوع مقعده من النار، جایگاه خدا در آتش دوزخ آماده بسازه.